أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذکر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه در جریان بود. در خطبه گذشته در مورد سراقه ذکر کرده بودم که او هم برای کسب جایزه با قصد دستگیر کردن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم راه افتاده بود، اما وقتی تقدیر خدا در راهش صدها گذاشت، او در خدمت ایشان صلی الله علیه و آله و سلم درخواست کرد که وقتی زمام سلطنت را در دست میگیرید به من امان میدهید و او برای این کار از حضرت محمد صلی الله علیه و سلم سندی را خواست. در رابطه با این چندین روایات مذکور هستند، طبق یک روایت هنگام برگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را مخاطب کرده فرمودند: سراقه، حال تو چی خواهد بود وقتی دستبندهای کسری در دست تو خواهند بود؟ سراقه شگفت زده به سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رخ کرد و استفسار کرد که آیا کسری بن هرمز؟ ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند بله، همان کسری بن هرمز. پس وقتی در دوران خلافت حضرت عمر رضی الله عنه دستبندهای کسری و تاج و کمربندش آورده شدند، حضرت عمر رضی الله عنه سراقه را فرا خواندند و فرمودند که دست خود را بلند کن و دستبندها را در دست وی کرد و فرمود: بگو که خداوند متعال مستحق تمام حمد و ستایش است که این هر دو را از کسری بن هرمز قاپیده به ما بخشید. این امر نیز مذکور است که این رخداد متعلق به سفر هجرت نیست، بلکه وقتی ایشان صلی الله علیه و آله و سلم داشتن از طائف و حنین برمیگشتند، سراقه بن مالک به مقام جعرانه اسلام قبول کرد و جعرانه نام یک جاست که سر راه مکه و طائف قرار دارد. ایشان صلی الله علیه و آله و سلم به سراقه فرمودند: حال تو چی خواهد بود وقتی دستبند علنگوی کسری را در دست میکنی؟ در این مورد حضرت میرزا بشیر احمد در اثر خود به نام سیره خاتم النبیین اینطور نوشته‌اند: ایشان هنوز مسافت زیادی طی نکرده بودند که حضرت ابوبکر دید که شخصی اسب را دوام تعقیبشان میکند. حضرت ابوبکر نگران شد و گفت: یا رسول الله، شخصی تعقیب ما میکند، دنبال ما میآید. ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند: نگران مباش، خدا با ماست. این تعقیب کننده سراقه بن مالک بود که رخداد تعقیب را این گونه بیان میکند: هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه را افتادند، کفار قریش اعلام کردند هر کسی که محمد صلی الله علیه و آله و سلم و ابوبکر را زنده یا مرده دستگیر کرده آورد می آورد، مستحق جایزه‌ای به اندازه خواهد بود. و از این خبر توسط پیک های خود ما را مطلع ساخت. سراغ
میگوید بعد از این روزی در یک مجلس قوم خود بنو مطلج نشسته بودم که یکی از آن افراد قریش نزد ما آمد و مرا مخاطب کرده گفت که همین الان به سوی به ساحل از دور چندان افراد را دیدم، گمان میبرم که آنها محمد و اصحاب وی باشند. سراقه میگوید که بلا فاصله متوجه شدم که به حتم آنها هستند. سپس حضرت میرزا بشیر احمد همان رخداد تعقیب سراقه و فال وی برخلاف میلش و فرو رفتن پای اسبش را شر داد که قبلا هم ارائه داده بودم. به هر حال سراقه میگوید به دلیل این اتفاقی که برای من افتاد متوجه شده بودم که ستاره او به اوج رسیده است و سرانجام او غالب خواهد آمد. پس من طرح صلح را نهاده به ایشان صلی الله علیه و سلم گفتم که قوم شما در ازای قتل یا دستگیر کردن شما جایزه ای را به اندازه‌ای مقرر نموده است و مردم در مورد شما این چنین قصد را دارند و من نیز با چنین قصد اومده بودم، اما اکنون برمیگردم. سپس حضرت میرزا بشیر احمد رخداد باقی مانده در مورد پیشبینی در دست کردن دستبند شر داده می نویسد. وقتی سراغه قصد برگشتن را کرد، آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمودند سراغه آن وقت حال تو چی بی باشد؟ وقتی دستبند کسرا در دست تو خواهند بود. سراغه متعجب شده پرسید آیا کسرا بن هرمز شاه ایران؟ آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرمودند بله. چشمهای سراقه تعجب و حیرت باز می ایستادند. کجا یک بدوی صحرای عرب و کجا دستبند کسرا شاه ایران؟ اما به تدبیر حق نگاه بکنید. هنگامی که در دوران حضرت عمر این ران تسخیر شد و خزانه کسرا جهت اموال غنیم به دست مسلمانان رسید، شامل اموال غنیمت آن دستبندها نیز به مدینه رسیدند، حضرت عمر سراقه را فراخواند که بعد از فتح مکه اسلام آورده بود و جلوی چشمان خود آن دستبندها که مملو از جواهرات گرانبها بودند در دست او کرده. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه با ذکر این رخداد این گونه می فرمایند آنها یعنی اهالی مکه اعلام کردند که به هر کسی که محمد یا ابوبکر را زنده یا مرده می آورد جایزه 100 شتر داده خواهد شد و خبر این اعلام به قبایل که حوالی مکه سکونت داشتن رسانده شد. پس سراقه یک رئیس بدوی به طمع کسب این جایزه تعقیب را شروع کرد. دنبالش آمد. او جستجوی آنان را شروع کرد و بر سر راه مدینه آنها را پیدا کرد. هنگام او دو شتر و سوارهای آنها را دید، متوجه شد که آنها محمد و اصحاب وی هستند. او اسب خود را دنبالشان دواند. سپس حضرت مسلم موعود رضی الله عنه رخداد فرو رفتن پای اسب و سراغه و فال گرفتن را بیان کردند. بعد از این وی می فرمایند سراغه می گوید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم روی اسب خود با وقار و تمانیت سوار بودند. ایشان برای دیدن من نچرخیدند، اما ابوبکر به ترس این که مبادا به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آسیبی برسد بارها به من نگاه می انداختند، به سوی من نگاه می کردند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بعد از شر دادن این رخداد تعقیب می نویسند هنگامی که سراقه داشته برمیگشت دفعتا خدا از غیب حال آینده سراقه را بر پیامبر اکرم آشکار کرد و آن حضرت بهش فرمودند سراقه آنگاه حال تو چه خواهد بود وقتی علنگوهای کسرا در دست تو خواهند بود؟ سراقه مبهوت شده پرسید آیا دستبندهای کسرا بن هرمز شاه ایران
ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بله این پیش بینی ایشان بعد از 16 و 17 سال به حقیقت پیوست. سراغ مسلمان شده به مدینه اومد بعد از درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. اول حضرت ابوبکر و بعد حضرت عمر به منصب خلافت رسید. ایرانیان با دیدن شان و شکوه روزافزون اسلام بر مسلمانان شروع به حمله کردند و به جای اینکه مسلمانان را لگد مال بکنند خودشان از بین رفتند. دارالاماره کسری از نعل اسبهای سپاه اسلام پایمال گشت و خزائن فارس در تصرف مسلمانان آمدند. دستبندهایی که کسری طبق که دستور فارس هنگام نشستن روی تخت در دست میکرد نیز شامل آن اموال بودند که سپاه اسلام از دولت فارس تحت تصرف خود در آورد. سراغ بعد از گرویدن به اسلام آن رخ داد که هنگام هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بهش پیش آمده بود با افتخار برای مسلمانان بازگو میکرد و مسلمانان از این امر آگاه بودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را مخاطب کرده فرموده بودند که آنگاه حال تو چه خواهد بود وقتی علنگوهای کسری در دست تو خواهند بود. هنگامی که اموال غنیمت جلوی حضرت عمر رضی الله عنه نهاده شدند و او دستبندهای کسری را نیز در آن دیده منظره کامل جلوی چشمان وی پدیدار گشت که آن دوران نتوان و بی سر و سامان وقتی پیامبر خدا تبعید شده ناچار به مدینه آمد و سراغ و افراد دیگر در سراغ ایشان اسبها را دواندند تا ایشان را زنده یا مرده تحویل اهالی مکه بدهند و 100 شتر را تصاحب کنند و آن موقع ایشان به سراغه گفتند سراغه آن هنگام این حال تو چی خواهد بود وقتی دستبندهای کسری در دست تو خواهند آمد. این پیشگویی چقدر عالی و این غیب چه اندازه مصفا بود. وقتی نگاه حضرت عمر بر دستبندهای کسری افتاد قدرت خداوند متعال در چشمان او برق زد و گفت سراغه را حاضر کنید. سراغه را فراخوانید. سراغه حاضر شد. حضرت عمر بهش دستور دادند که دستبندهای کسری را در دست بکند. سراغه گفت ای خلیفه رسول در دست کردن طلا برای مسلمانان ممنوع است. حضرت عمر فرمود بله ممنوع است اما نه به این چنین مواقع. خدا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در دست تو دستبندهای زرین را نشان داده بود. پس اکنون یا این دستبندها را در دست میکنی یا تو را مجازات قام کرده. اعتراض سراغه تنها به سبب مسئله شرعی بود وگرنه خود وی نیز آرزومند بود که شاهد به تحقق پیوستن پیشبینی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بشود. سراغه آن دستبندها را در دست خود کرد و مسلمانان به حقیقت رسیدن این پیشبینی با چشمهای خود مشاهده کردند. علاوه بر این مذکور است که هنگام برگشت سراغه با کاروانی برخورد کرد که قریش آن را برای پیدا کردن آن حضرت صلی الله علیه و سلم فرستاده بود. افراد آن قافله از سراغ آن حضرت صلی الله علیه و سلم را گرفت اما سراغه نه تنها این که چیزی در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به آنها نگفت بلکه سخن را به این منوال راند که تعقیب کنندگان برگشتند. در این سفری رخداد متعلق به معبد نیز یافت می شود. در تای این سفر هجرت قافله پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنگام رد شدن از کنار یک چادر در جستجوی زاد سفر توقف کرد. این خیمه متعلق به معبد بود. نام معبد آتکه بنت خالد بود. او از شاخ بنو کعب قبیله خزاعه تعلق داشت. او خواهر جیش بن خالد بود و شرف صحابی و راوی بودن را داشت. نام شوهر معبد ابو معبد بود. میگویند که وی نیز از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روایت کرد. او در حین حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فوت کرد. نام ابو معبد یافت نمی شود. چادر معبد بر مقام قائد قرار داشت. قائد نام یک روستاست که نزد مکه واقع است و از رائق بر مسافت چند مایل جانب جنوب وجود داشت. همین جا بت معروف منات نصیب بود. اهالی مدینه آن را پرستش می‌کردند.
معبد زن شجاع و قوی بود و در حیات چادر خود را روی چادر خود را می نشست و به رهگذران غذا و آب را می داد. آن حضرت صلی الله علیه و سلم و اصحابشان ازش راجع به گوشت و خرما پرسیدند تا ازش بخرند، اما او چیزی از آنها را نداشت. علاوه بر این آن وقت قوم معبد محتاج و قحط زده بود. معبد گفت که اگر چیزی را داشتیم از شما من نمی نمودیم. نگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر یک بز که به گوشه چادر بود افتاد. ایشان ازش پرسیدن ای معبد این بز برای چیست؟ برای کیست؟ او عرض کرد که این بزی است که ضعف و ناتوانی آن را از گله عقب نشانده است، یعنی حتی تا این حد توان و قوت را دارد که با گله بیرون برود. آن حضرت پرسیدند آیا آن شیر میدهد؟ آن زن گفت که آن بز از این ضعیفتر است، یعنی امکان ندارد که آن شیر را دار باشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ازش پرسیدند که آیا اجازه میدهید که از این شیر بدوشم؟ او گفت که اگر در این بز شیر را میبینی به حد میتوانی بدوشی، من مشکلی ندارم. پس آن حضرت صلی الله علیه و سلم آن بز را جلبید و روی پستان آن دست کشید، نام خدای عزوجل برد و در حق معبد برای پربرکت بودن بز او دعا کردند. بز با آرامش کامل جلوی ایشان استاد و شیر فراوان در پستانهای خود تولید میکرد و شروع به جوید. سپس ایشان از آنها ظرفی خواست که بتواند یک جماعت را سیر کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آن به اندازه شیر را دوشید که کف شیر به لب رسید. آن حضرت صلی الله علیه و سلم به معبد شیر را خوراند حتی او سیر شد. سپس به اصحاب خود خواندند حتی آنها نیز سیر گشتند و خود ایشان صلی الله علیه و سلم در آخر نوشیدند و فرمودند نوشانده قوم آخرشان می نوشد. سپس بعد از کمی توقف ایشان بار دیگر در آن ظرف شیر را دوشید حتی ظرف پر شد و آن را به تحویل معبد داد. بعد از این آن بز را خرید و به سفر راه افتاد. نوشته است که یک سو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و رفیق جانثار ایشان حضرت ابوبکر در تایید با نصرت خدا گویی جلوی فرشتگان محافظ عازم سفر بودند و به طرف دیگر اهالیان مکه هنوز از تعقیب آنها دست نکشیده بودند. پس از طرف قریش گروهی که در جستجوی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بود به چادر معبد نیز رسید و آنان همین که از مراکب خود پیاده شدند بابت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شروع به استفسار کردند. معبد خطر را حس کرد و گفت که شما در مورد چیزی جویا هستید که راجع به آن هیچ وقت نشنیدم و نمیفهمم که چه میخواهید. و هنگامی رفتارشان به سختی گرایی این زن شجاع و جهان دیده گفت ببینید اگر از من دوری نمی جویید من به افراد قبیله خود فرا می خوانم. آنها از مقام و مرتبه این زن آشنا بودند، لذا آنها صلاح خود را در این امر دانستند که از آنجا بر بگردند. هنوز پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در راه بودند که با حضرت زبیر برخورد کردند که در یکی از کاروانهای مسلمانان از سفر تجاری شام برمیگشت. حضرت زبیر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر لباس سفید را پوشان. با ذکر این ملاقات حضرت میرزا بشیر احمد اینطور نوشت در راه آنها با حضرت زبیر بن علوام ملاقات کردند که با یک کاروان کوچک از سفر تجاری شام برمیگشت. حضرت زبیر یک جفت لباس سفید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و یک جفت لباس به حضرت ابوبکر تقدیم نمود و گفت که به مکه سر میزنم و به زودی با شما ملحق خواهم شد. سپس روایاتی از بخاری است که گاهی این گونه نیز اتفاق می افتاد که در طی سفر بعضی از افراد کاروانهای دیگر که حضرت ابوبکر را به سبب سفرهای تجاری زیادش در این مسیر دیده بودند از او می پرسیدند که همراه تو کیست؟
وی پاسخشان میداد که هذا رجل یهدین السبیل، این مرد به من راه را نشان میدهد. پس مردم آن حضرت را نشان دهنده ای را تصور کردند، در حالی که منظور حضرت ابوبکر راه هدایت بود. حضرت این مرد به من راه را نشان میدهد، پس مردم آن حضرت را نشان دهنده ای را تصور کردند، در حالی که منظور حضرت ابوبکر راه هدایت بود. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره اینطور نوشته است: چون حضرت ابوبکر به سبب اینکه تاجر بود و از این مسیر زیاد رفت و آمد داشت، غالب مردم وی را می شناختند، اما با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آشنا نبودند. پس از ابوبکر می پرسیدند که این کیست که جلوی تو در حال حرکت است؟ حضرت ابوبکر می فرمود هذا یهدین السبیل، و او هادی من است. آن فکر می کردند که آن حضرت صلی الله علیه و سلم نشان دهنده مسیر است که حضرت ابوبکر به همراه خود گرفته است، اما منظور حضرت ابوبکر چیز دیگر می بود. درباره رسیدن به مقصد نوشته شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از 8 روز سفر به همراه تایید و نصرت الهی در روز دوشنبه به قبا رسیدند. در حدیث وارد شده است که آن حضرت در روز دوشنبه به دنیا آمدند و در همین روز از مکه خارج شدند و در همین روز به مدینه رسیدند و در همین روز درگذشتن قبا نام چاه بود و به نام آن نام دهکده قبا مشهور گشت و در آنجا انصار از قبیله بنو عمرو بن عوف ساکن بودند. این دهکده از مدینه به مسافت 2 مایل قرار داشت و برخی به این باورند که مسافت آن از مدینه 3 مایل بود و به آن عالیه بن عالیه نیز میگویند. در مدینه مسلمانان شنیده بودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مکه راه افتاده اند، لذا آنان هر روز صبح به حره می رفتند و منتظرشان می ماندند. مدینه مدینه در وسط 2 حره قرار دارد. حره به زمین سیاه و پر از سنگریزه می گویند. حره به سمت شرق مدینه واقع است و آن را حره بنو غریزه می نامند و دوم حرة الوبرا است که به سمت غرب مدینه و به مسافت 3 مایل قرار دارد. مسلمانان صبح هنگام به آنجا می رفتند و انتظار می کشیدند و هنگام ظهر گرما آنها را باز می گردند. روزی آنان پس از انتظار بازگشتند و هنوز تازه به خانه رسیده بودند که یکی از یهودیان برای انجام کاری به بالای بام قلعه خود رفت و از آنجا وی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و همراهانش را دید که لباس سفید پوشیده بودند. سراب نزدیک به پایان بود. یهودی نتوانست خودش را کنترل کند و به صدای بلند گفت: ای مردم عرب، این آن سردارتان است که منتظرش بودید. پس مسلمانان به سمت سلاخه های خود شتافتند و آن را برداشته در میدان حره به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسیدند. آن حضرت به همراهشان در مدینه به سمت راست پیچیدند و در محله بنو عمرو بن عوف اتراق کردند و این روز دوشنبه و ماه ربیع الاول بود. حضرت ابوبکر برای تحیت گویی به مردم ایستاده بود و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ساکت نشسته بودند و از انصار آن مردم که به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را زیارت نکرده بودند شروع به سلام کردند به حضرت ابوبکر کردند تا اینکه نور خورشید بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم افتادن گرفت. آنگاه حضرت ابوبکر جلو آمد و چادر خود بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سایه کرد. آنگاه مردم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را شناختند و آن حضرت در این محله بنو عمرو بن عوف پیش از 10 شب به روایت بخاری 14 شب ماندند و آن مسجد را بنا نهادند که بنیانش بر تقوا چیده شد و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آن نماز خواندند. به روایت بخاری حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش از 10 شب در قبا ماندند و به روایتی دیگر ایشان 2 شنبه گرفته تا 5 شنبه فقط 4 روز در اینجا ماندند و روز جمعه به سمت مدینه حرکت کردند و در روایتی دیگر وارد شده است که ایشان 22 شب در قبا ماندند.
حضرت مسلم عود با ذکر رسیدن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قبا می‌فرماید پس از مرخص کردن سراغ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بقیه سفر را طی نموده به مدینه رسیدن مردم مدینه بی صبرانه منتظرشان بودند و برایشان چه سعادتمندی بزرگتر از این بود که آن خورشیدی که برای مکه طلوع کرده بود الان بر مردم مدینه طلوع می کرد. هنگامی که مردم مدینه متوجه شدند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مکه حضور ندارند از همان روز آنها انتظار ورود آن حضرت به مدینه را می کشیدند. هیئت هایشان روزانه چندین مایل خارج از مدینه آمده و آن حضرت را جستجو می کردند. شامگاه در حال ناامیدی باز میگشتم. هنگامی که آن حضرت نزدیک مدینه رسیدند تصمیم گرفتند که اول در قبا بمانند که روستای نزدیک مدینه است که یهودی ناقه های آن حضرت را دید و متوجه شد که این کاروان محمد صلی الله علیه و آله و سلم است. پس وی بالای تپه رفت و به صدای بلند فریاد زد که ای اولاد قیل مادر بزرگ اهل مدینه بود. پس مردم آنجا به نام اولاد قیل هم خوانده می‌شدند. آن کسی که منتظرش بودی آمده است. به محض شنیدن این صدا هر مسلمان مدینه راهی قبا شد. اهل قبا با فکر این که پیامبر خدا برای اقامت در میانشان آنجا آمده بود در پوست خود نمی گنجیدند. آن زمان اتفاق افتاد که دال بر کمال سادگی آن حضرت است. اغلب مردم مدینه از قیافه آن حضرت آشنا نبودند و چون آن حضرت بسیار به سادگی نشسته بودند لذا افرادی با دیدن حضرت ابوبکر او را حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گمان کردند و دلیل آن این بود که اگرچه حضرت ابوبکر به لحاظ سنی از آن حضرت کوچک بود ولی ریشش موهای سفید هم داشت. همینطور لباسش از لباس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کمی بهتر بود. بدین دلیل آنها تصور کردند که او پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم است و بسیار مؤدبانه رو به او کرده و می نشست. حضرت ابوبکر وقتی متوجه شد که مردم دچار سوء تفاهم شده‌اند سریع چادر خود را پهن کرد و جلوی خورشید ایستاد و گفت ای پیامبر خدا نور خورشید بر شما می‌افتد لذا سایه می‌کنم. پس وی با این روش لطیف مردم را متوجه اشتباه ایشان کردند. حضرت میرزا بشیر احمد با بیان شرح و تفصیل این نقطه در روایت از بخاری را نقل کرده است. میگوید در بخاری روایتی از برا بن عازب است که شادی و خوشحالی که به انصار در هنگام تشریف آوری حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه دست داد نظیرش هیچگاه در هیچ موقع دیگر ندیدم. ترمذی و ابن ماجه از انس بن مالک روایت نقل کردند که هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه تشریف آوردند و چنان احساس کرد که مدینه روشن و نورانی شده است و روزی که آن حضرت در گذشتن هیچ روزی تاریک‌تر از آن روز در شهر مدینه به چشم نمی‌خورد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از ملاقات با استقبال کنندگان بنا به فکری که در تاریخ ذکر نشده است مستقیما وارد شهر نشدند بلکه به سمت راست به بالای شهر مدینه تشریف بردند که شهر اصلی به مسافت دو نیم مایل قرار داشت و قبا نام داشت. در آنجا بعضی از خاندان انصار ساکن بودند و از میانشان خاندان ممتاز در مال عمو بن عوف بود و در آن زمان سردار این قبیله کلثوم بن الهدم بود. انصار قبا بسیار به گرمی از آن حضرت استقبال کردند و ایشان در منزل کلثوم بن الهدم اقامت نمودند. غالب آن مهاجران که قبل از آن حضرت به مدینه رسیده بودند هم تا آن زمان در قبا نزد کلثوم بن الهدم و نزد بعضی افراد محترم دیگر انصار ساکن بودند و شاید همین دلیل بود که آن حضرت پسندیدند که اول از همه در قبا اقامت بگزینند. پس در آن واحد تمام مدینه از ورود آن حضرت مطلع شد و تمام مسلمانان از فرط شادی و بیقراری فوج در اقامتگاه آن حضرت جمع شدن گرفتند. درباره ساختن مسجد قبا وارد شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اثنای اقامت در قبا مسجد را نیز بنیان نهادند که آن را قبا می‌خواندند. در صحیح بخاری نقل شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در محله بنو عمرو بن عوف
بیش از 10 شب اقامت داشتند و در طی این زمان مسجدی را بنیان نهادند که اساس آن بر تقوا نهاده شد و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در آن نماز خواندند. در روایت ذکر شده است که برای بنو عمرو بن عوف مسجد را بنیان نهاد و چون بنیان نهادن اول از همه به سمت قبله سنگ گذاشتن و سپس حضرت ابوبکر یک سنگ گذاشت و سپس حضرت عمر سنگی آورد و آن را در کنار سنگ حضرت ابوبکر گذاشت و پس از آن تمام مردم مشغول ساخت مسجد شدند. هنگامی که مسجد قبا در حال ساخت بود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم سنگ می آوردند و آن سنگ آنقدر وزین و سنگین می بود که آن به شکم آن حضرت لمس می کرد. وقتی آن حضرت سنگ را روی زمین می گذاشتند یکی می آمد و وقتی می خواست آن را بلند بکند نمی توانست آن را بردارد. آنگاه حضرت به او دستور می دادند که این را بگذار همینجا و سنگی دیگر را بیاور. درباره مسجد قبا آمده است که همین آن مسجد است که بنیانش بر تقوا نهاده شده، اما در بعضی از روایات مسجد نبوی آن مسجدی قرار داده شده است که بنایش بر تقوا بود. در سیره حلبیه ذکر شده است که در هر دو قول هیچ اختلافی وجود ندارد زیرا بنای هر دو این مسجد بر تقوا نهاده شده است و تایید این سخن از حضرت ابن عباس رضی الله عنهما نقل شده است. طبق این روایت نظرش این بود که بنیان تمام مساجد مدینه که قبا نیز شامل آن است بر تقوا نهاده شده است. ولی آیه درباره مسجد قبا نازل شد پس از اقامت 10 یا 14 روز. آن حضرت در روز جمعه از قبا به مدینه تشریف بردند. در طی سفر هنگامی که آن حضرت نزدیک بنو سالم بن عوف رسیدند وقتی نماز جمعه شد پس آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم به همراه مسلمانان در مسجد رانونه وادی نماز جمعه خواندند و آن زمان تعدادشان 100 نفر بود. وادی رانونه به جنوب مدینه واقع است. پس از اقامه نماز جمعه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به آن مسجد الجمعه می خواندند. این اولین جمعه‌ای بود که آن حضرت در مدینه خواندند. ممکن است جایی که نماز جمعه خوانده شد بعدا مسجد ساخته باشند و به سبب نماز جمعه خواندن آن حضرت نام مسجد الجمعه نهاده شده باشد. سپس نقل شده است که پس از ادای نماز جمعه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ناقه خود سوار شده و راهی مدینه شدند و آن زمان ایشان حضرت ابوبکر را پشت سر خود نشانده بودند. در طمع جایزه بسیاری از مردم سعی کردند که آن حضرت را تعقیب کنند. رخ دادی در کتاب‌های تاریخ این گونه بیان شده است که برید بن حصیب تعریف می‌کند که چون قریش جایزه 100 شتر را اعلام نمود که به هر آن کسی تعلق می‌گیرد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله را زنده یا مرده دستگیر کرده بیاورد، طمع مرا نیز بلند کرد و من به همراه 70 نفر از بنو سام راه افتادم و آن حضرت را ملاقات کردم. آن حضرت از من پرسیدند کیستی؟ عرض کردم بریده. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو به حضرت ابوبکر کرده و فرمودند ابوبکر کار ما درست است. سپس پرسیدند از کدام قبیله هستید؟ عرض کردم از قبیله اسلم. آن حضرت فرمودند سلامت باد این قبیله. سپس پرسیدند از اولاد چه کسی هستی؟ عرض کردم بنو سام. آن حضرت فرمودند ای ابوبکر سهم تو سوا شده است. آنگاه بریده از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسید شما کی هستید؟ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند محمد بن عبدالله پیامبر خدایم. آنگاه بریده گفت شهادت میدم که هیچ معبودی جز خدا نیست و محمد
بنده و رسول اوست. سپس او اسلام آورد و همه همراهانش نیز به اسلام گرویدند. بریده گفت تمام ستایش ها برای خداوند متعال است. بنو سام با میل قلبی بدون هیچ جبر و اکراه به اسلام می‌گروید. هنگام صبح بریده گفت در مدینه باید با پرچم خود وارد شوید. سپس وی عمامه خود را در آورد و با نیزه خود بست و پیش روی آن حضرت راه افتاد تا اینکه آن حضرت وارد مدینه شدند. در صحیح بخاری درباره ورود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه روایت انس بن مالک این گونه نقل شده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه آمدند و به بخش بالای مدینه در قبیله بنو عمرو بن عوف اقامت گزیدند. آن حضرت 14 شب در آنجا ماندند و سپس به بنو نجار پیام دادند و آنها با شمشیر مسلح شده و آمدند و این روایت چنان به خوبی یادم است که گویی الان هم من آن حضرت صلی الله علیه وسلم را سوار بر مرکبشان میبینم و حضرت ابوبکر پشت سر آن حضرت سوار بود و دسته بنو نجار در اطراف آن حضرت قرار داشت. آن حضرت در حیات ابو ایوب اقامت نمودند. با بیان این احوال حضرت میرزا بشیر احمد می نویسد که پس از اقامت در قبا که بیشتر از 10 روز بود، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی درون مدینه راه افتادند و جماعتی بزرگ از انصار و مدینه به همراهشان بودند. آن حضرت بر ناقه‌ای سوار بودند و حضرت ابوبکر پشت سرشان نشسته بود. این کاروان یواش یواش به سوی شهر حرکت کرد. در میان راه وقت نماز جمعه فرا رسید. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در محله بنو سالم بن عوف اتراک نمودند و به همراه صحابه نماز جمعه خواندند. اول خطبه خواندند و سپس نماز اقامه کردند و مورخان می‌نویسند که اگرچه قبل از این نماز جمعه شروع شده بود، اما این اولین جمعه بود که ایشان خواندند و پس از آن نماز جمعه رسما آغازید. از اینجا نیز آشکار می‌شود که مسجد الجمعه بعداً بنا شد. پس از گذراندن نماز جمعه کاروان دوباره راه افتاد، یواش حرکت کرد. در مسیر هنگام که آن حضرت از خانه‌های مسلمانان می‌گذشتند، آنان از روی مهر و محبت عرض می‌کردند که یا رسول الله، این خانه و مال و جان ما برای خدمت گزاری به شما آمده است و ما اسباب محافظت شما را نیز داریم، پس لطفاً نزد ما تشریف بیاورید. آن حضرت برایشان دعای خیر می‌خواندند و یواش به سوی شهر حرکت خود را ادامه می‌دادند و زنان و دختران مسلمانان از فرط شادی بالای بام خانه‌ها شروع به خواندن اشعار کردند. طلع البدر علینا، یعنی امروز ماه از دره های کوه ودا بر سر ما طلوع کرده است، پس اکنون باید برای همیشه خدا را شکر بکنیم. خودکان مسلمانان در کوچه های مدینه آواز می‌خواندند که محمد صلی الله علیه و سلم آمده، پیامبر خدا آمده، و غلامان حبشی مدینه هنگام ورودش در شادی شمشیر بازی نمایش دادند. وقتی در شهر وارد شده، همه مردم می‌خواستند که به آنان بمانند و همه خدمات بیشتری را ارائه بدهند. او با همه آنان سخنان محبت آمیز می‌گفتند و جلو می‌رفت و ناقه‌اش را به محله بنو نجار رسید. آنجا مردم مسلح بنو نجار سفارا بودند و دختران قبیله دف می‌نواختند و این شعر را می‌سرودند که ترجمهش این است، یعنی ما دختران قبیله بنو نجار هستیم و چه خوشبختیم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمده است و در همسایه ما بماند. حضرت مسلم عود در ذکر اهل بیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر میں در مورد فراخواندن اهل بیت پیامبر اکرم و حضرت ابوبکر به مدینه این گونه می‌فرمایند: پیامبر اکرم غلام آزاد شده خود یعنی زید را اندکی پس از ورود به مدینه به مکه فرستاد تا خانوادش را بیاورد، چون مردم مکه از این هجرت ناگهانی سراسیمه بودند. به همین دلیل مدتی سلسله ظلم ها متوقف شد و به این علت در خروج خانواده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر مساهم نشدند و خانواده با سلامتی به مدینه رسید. در این مدت زمینی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خریده بودند، اول از همه بر آن مسجد ساختند و بعد از آن برای خویش و یاران خویش خانه ها ساختند.
پس از هجرت به مدینه حضرت ابوبکر صدیق در صنعا در خانه حضرت خبیب بن عصاف اقامت گزید. صنعا در اطراف مدینه واقع است و در مسافت 2 میل از مسجد نبوی است. حضرت خبیب از بنی حارث بن خزرج بود. طبق روایتی محل سکونت حضرت ابوبکر نیز حضرت خارجه بن زید بوده است. بنابر برخی روایات حضرت ابوبکر خانه خود را و کارخانه نساجی را در صنعا بنا کرد و با آن تجارت کرد. انشاءالله این ذکر ادامه دارد. اکنون در باره چند مرحومین ذکر میکنم. اولین از آنها آقای عسکرعلی کلار است که در راه خدا اسیر بود و پسر محمد شریف کلار اهل بهاولپور بود. او در 10 ژانویه در حال اسیری بیمار شد و در بیمارستان درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به همین دلیل وی شهید است. بر اساس جزئیات پرونده‌ای برای متوفی در تاریخ 24 سپتامبر 2021 به دلیل توهین رسالت طبق شعار 295 در کلانتری بهاولپور تشکیل شد. احمدی‌ها بلافاصله متهم به توهین رسالت میشوند و 26 سپتامبر دستگیر شد. او پس از دستگیری در زندان بهاولپور بود. متوفی به دلیل استفراغ خون و بدحالی در زندان به تاریخ 4 ژانویه 2022 به بیمارستان بهاولپور منتقل شد و تحت معالجه بود که به تاریخ 10 ژانویه قبل از نماز فجر در حال اسیری فوت کرد. انا لله و انا الیه راجعون. او هنگام مرگ 70 سال داشت. قرار وثیقه متوفی در دادگاه در جریان بود و تاریخ قرار چی که 8 ژانویه بود، اما پلیس سابقه نآورد. سپاسخوازی تاریخ 11 ژانویه را اعلام کرده بود که اما قبل از صدور حکم وی درگذشت. مرحوم 3 ماه و 15 روز در اسارت ماند. او در سال 1971 پس از کلاس دهم در اوایل عمر بعید کرد به احمدیت پیوست. او تنها احمدی خانواده خود بود. پس از پیوستن به احمدیت به شرایط خصمانه مواجه شد، اما ثابت قدم ماند و مدرک کارشناسی ارشد ریاضی خود را دانشکده اپسی دریافت کرد. به دلیل پذیرش احمدیت در دوران تحصیل پدر و مادرش از حمایت مالی و جلوگیری کردند و مقرر کردند که در صورت خروج از احمدیت هزینه‌های تحصیلی آینده پرداخت شود. با وجود این مرحوم ثابت قدم ماند و با تدریس به کودکان هزینه‌های تحصیل خود را تأمین می‌کرد و پدر متوفی متأثر از دوست‌داری و تقوای متوفی بعداً مخالفت را کنار گذاشت و به دلیل ترس از اینکه فرزند احمدیش ممکن است از اموال پدر غیر احمدی محروم شود، از اموال خود سهم پسر به او منتقل کرد. این مهربانی را پدرش به انجام داد. آن مرحوم به فضل الهی موسی 8 بود. وی بیشتر و بیشتر در تحریکات مالی مشارکت میکرد. با اعلام سال نو 100% پرداخت میکرد. عشق زیادی به خلافت احمدیت می‌ورزید. ویژگی مهمان نوازی برای فداکاران و مهمانان مرکز بارز بود. او همیشه ماشین خود را در تورهای جماعتی تقدیم می‌کرد. او به دعوت خدا بسیار علاقه داشت. او یک داعی بیباک و با همت بود. خداوند متعال توفیق داد که بسیار نفوس توسط او بعید کردند و به احمدیت پیوستند. با نماز و روزه بر نماز تهجد هم واجب بود. رسیدگی به فقرا و خدمت به مردم می‌کرد. نافع الناس بود. با وجود مخالفت تک تک اعضای خانواده، خدمات اخلاقی و مالش غالب بود. مرحوم آرزوی شهادت داشت. خداوند متعال چنین برآورده کرد. همسر متوفی بیان می‌کند که هنگام ملاقات با متوفی در زندان گفت که 3 بار از جانب خداوند متعال پیام السلام دریافت کرده و در خواب دیگری گفته است که جسد خود را از زندان بیرون آورده دیدم. مرحوم به عنوان ناظم انصار الله زعیم اهل شهر بهاولپور، دبیر دعوت الله، دبیر وقف جدید، دبیر اصلاح ارشاد ناحیه خدمت کرد. هنگام مرگ به عنوان قضات ناحیه
خدمت می کرد. در بازماندگان مرحوم به جز همسر 2 پسر و 1 دختر به یادگار گذاشته است. یکی از پسران او خارج از کشور و دخترش نیز در کانادا زندگی می‌کنند. خداوند متعال مرحوم را مورد غفران و رحمت خود قرار بدهد، درجاتش را افزایش دهد و بازماندگان را صبر و جمیل عطا بکند و به آنها قدرت دهد تا راه وی را دنبال کنند. ذکر دوم از ممتاز احمد، کارکن وکالت اولیاء رواست. او در سن 85 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او به فضل خداوند موسی بود. احمدیه در خاندانش به توسط پدرش کاپیتان دکتر شیر محمد علی شد و او در سال 1923 بیعت کرد. میرزا ممتاز در اوایل 1963 در اداره امانت به عنوان منشی آغاز خدمت کرد و در دم مرگ 58 سال توفیق خدمت یافت. او با دختر چودری دین بنگالی ماجده ازدواج کرد. خداوند متعال او را 2 فرزند از 1 دختر عطا کرد. نوش خالد منصور نوشته است که پدر بزرگم همیشه ما را برای خدمت جماعت و نماز جماعت تلقین نمود. میگوید بعد از مرگ پدرم با من آنچنان رفتار کرد که من نابودنش را احساس نمی کردم. همیشه به عنوان دوست با من رفتار کرد و در کار جماعت مشغول دیدیم. او دوست و پدر و کارکن بی‌نظیر بود. او همیشه با محبت رفتار می‌کرد. او آدم وقتشناس بود و ما را از اهمیت آن آگاه می‌کرد. سعید ناصر همکارش است. او می‌گوید که من تا زمان مدت طولانی همراهش کار می‌کردم. او همیشه با دقت کار می‌کرد و بعد از انجام کار به همکارانش کمک می‌کرد. یک مبلغ لقمان ساکی میگویند که من مشاهده کردم که با وجود ناتوانی امور مفوضه را به خوبی انجام میداد و تا دم آخر خاطره خوبی داشت، حافظه خوبی داشت. امور از سالهای گذشته را بلافاصله می گفت که این امر در فلان فرمانده است. مزاح خوبی را دوست می داشت و لذت می برد، اما حرفایی به جا نمی زد وقتی کار خود را انجام می داد و وقت اضافی برای صرف مطالعه پرونده می کرد. دکتر سلطان مبشر در موردش نوشته است که او آدم منکسر بود. وقتی به بیمارستان می رفت هیچگاه با وجود کارکن قدیمی عجله نمی کرد و برای نوبت خود منتظر می ماند. او صفت شکرگزاری و منت و شکیبایی داشت. او به سبب مرض طولانی خودش بی صبری نشان نمی داد و دوست فراوان نمی داشت. جز دوستانی در اداره من او را همیشه ساکت نگاه کردم و از اداره به خانه و از خانه به اداره رفت و آمد داشت، اما همیشه زحمت می کشید و همچنین زندگی خود را گذراند. خداوند رفتار و مغفرت و رحم کند و اولادش را توفیق بدهد تا نیکی‌هایش را ادامه بدهند. ذکر بعدی از کرنل دکتر عبدالخالق رئیس پیشین بیمارستان فصل عمر است. او در سن 97 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او به فضل خداوند متعال موسی بود. احمدیت در خاندانش به توسط پدرش میاں محمد عالم در سال 1919 نفوذ کرد و
جناب دکتر عبدالخالق در سال 1938 بیعت کرد. ان کے والد میاں محمد عالم صاحب کے ذریعہ آئی جنہوں نے 1919 میں بیعت کی تھی. او در مورد بیعت خود می گفت که پدر ما روزنامه الفصل سفارش می داد و ما با مطالعه الفصل با احمدیت آشنا شدیم و در سال 1938 ما 3 خواهر و برادر بیعت کردیم. مادرم پایبند صوم و صلات بود وقتی ما بیعت کردیم و بعد از مدتی او هم بیعت کرد. او میگوید که در سال 1939 جلسه سال ویژه‌ای بود و من اولین بار به قادیان رفته بودم و بعداً فرصت زیادی برای شرکت به جلسه قادیان داشتم. همسرش در سال 1987 درگذشت و او 2 پسر و 2 دختر داشت. یک فرزندش دکتر عبدالباری امیر جماعت اسلام آباد است. وقتی بوتو در سال 1974 به طور قانون رسمی برای غیر مسلم قرار دادن احمدیان را تصویب کرد، جناب دکتر آن زمان استعفا داد و خودش را برای برنامه نصرت جهان تقدیم کرد. او در سال 1977 به سیرالیون فرستاده شد و 3 سال خدمت انسانیه به جا آورد و در سال 1992 هواپیمای رسمی پاکستان پرواز تاشکند را آغاز کرد و جناب دکتر از آن فرصت استفاده کرد و برای خدمت داوطلبانه به تاشکند و ازبکستان درخواست کرد و اداره مرکزی آن درخواست را قبول کرد و همراه خواهر کوچک در سمرکند و بخارا رفت و از انسانیت خدمت کرد. او توفیق داشت که تا پیام احمدیت آنجا برساند. حضرت خلیفة المسیح الرابع او را در سال 1994 رئیس بیمارستان فضل عمر تعیین نمود و تا سال 2005 به مدت 10 سال توفیق خدمت یافت. در دوران چندین پروژه‌های توسعه در بیمارستان فضل عمر به تکامل رسیدند. سپس در مورد شاید بچش بیان کرده است که با وجود 80 سالگی جوش خدمت مانند جوانان بود، اما ادراک داشت که شاید پیر شده است. به سبب این او در سال 2005 درخواست بازنشستگی کرد و بعد از آن به طور مستقل در اسلام آباد سکنی گزید. او در اسلام آباد به عنوان قاضی محله خدمت انجام داد. پسرش دکتر عبدالباری میگوید که او همیشه نگران تعلیم و تربیت اولادش بود. او موقع صبح و شام تلاوت قرآن کریم می کرد و کار مورد نظرش بود. او در امور مهم به مطابق تعلیم قرآن کریم تصمیم می گرفت. دامادش دکتر مظفر علی جویه نایب امیر ناحیه واخکنت می گویند که من تا کنون هیچ کس را مانند وی تلاوت کرده ندیده بودم. او عاشق قرآن بود. زمانی از بیمارستان مرخص شد و دل کارمندان تنگ شده که چه کسی برای ما تلاوت قرآن کند. او باقاعده در دمای سرما و گرما نماز تهجد ادا می‌کرد و برای ما سر مشق بودش که شدیدی با جماعت و خلافت داشت. او زندگی ساده گذران و هیچگاه شکایتی می نمی‌کرد. نوه‌اش عبدالصمد رضوی می نویسند نوه‌ای برادرش است. او برای رضای خداوند تمام سختی ها را تحمل می کرد و خوشحالی خود را ترک کرد، قربان کرد. او می گوید که وقتی در روه اقامت داشت آن زمان در خانهش اقامت داشتم و وجودش برای من سبب شناخت خدا شد. نماز تهجد بی‌نظیر بود و محبت خلافت و عزت در دلش راسخ بود و موجب تربیت ما بود. دکتر بیمارستان فضل عمر جناب عبدالخالق میگوید که او با دکتران نوجوانان رفتار نرمی میکرد و دکتران ارشد را میگفت که نوجوان را تربیت دهند. اسباب بیمارستان را با صدق نیت مواظب میکرد
افراد مستمندان را جیب خود کمک میکرد. دکتر محمد اشرف میگویند که او بردبار بود، دلنرم و بردبار و شفیق بود و زیاد صحبت نمی کرد، اما از لحاظ اداری امور کوچک را زیر نظر داشت و پایبند قواعد و قوانین و رسوم بود. او دکتران دیگر را تشویق می کرد که برای چند روز وقت بکنند و به بیمارستان فصل عمر تشریف بیاورند و داماد و پسران خود را تشویق می کردند. خداوند رفتار مغفرت و رحم با مرحوم کند و اولادش را توفیق بدهد تا کار خوب هایش را ادامه بدهند. نماز میت بعد از نماز ادا خواهم کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله